باورتون میشه مارمولک‌های پرنده هم وجود دارن؟ مارمولک‌های دراکو که به اژدهای پرنده معروفن، تنها گونه خزندگان هستن که توانایی پرواز با پرش دارن. این مارمولک‌های 20 سانتی بالهایی دارن از جنس پوست که در امتداد دنده‌ها قرار گرفته. اونا میتونن با یک جهش تا 60 متر پرواز کنن. دراکوها از اومدن روی زمین به شدت خودداری میکنن، اما جنس ماده برای تخم‌گذاری مجبور این کار رو انجام بده. اونا با پوزه هاشون روی زمین یه حفره ایجاد میکنن و تا 5 تخم داخلش قرار میدن و بعد با خاک پرش میکنن. یک روز کامل به شدت از تخم‌ها مراقبت میکنن و بعد از اون کاملا رهاشون میکنن.